به نام خدا، اسقرزاده هستم با یک فیلم آموزشی جذاب دیگه در خدمت شما عزیزان دل خودم هستم. انشالله هر جا هستین دلتون شاد و تنتون سلامت باشه. خب بریم روی چارت طلا. امروزم که 24 بهمن چهارشنبه ساعت 12:30 بامداد هستم در خدمت شما عزیزان دل خودم. میخوایم اونس جهانی طلا در روز دوشنبه همین هفته که گذشت رو با هم دیگه بررسی داشته باشیم و چقدر قشنگ با این استراتژی ناب کندل به کندل و با ستاب‌هایی که در کانال یوتیوب خدمتتون ارائه کردم میشه سودهای خیلی جذابی رو از این مارکت روزانه کسب کرد. دوستانی که تازه به جمع ما اضافه شدن حتما توصیه میکنم قسمت پلیلیست کانال 6 قسمت ابتدایی این استراتژی رو مشاهده بفرمایند و عضو کانال تلگرام بنده بشن و این زیر هم لینکش براتون اومده و حتما این استراتژی رو دنبال کنید. هر هفته براتون دارم مثال هایی رو از خود بازار، از همون هفته براتون، حتی از گذشته براتون مثال نمیارم که یک انگیزه و یک قوت قلب و ایمان بیارین به این ستاب معاملاتی و این استراتژی ناب که هر هفته و هر روز در مارکت داره تکرار میشه، اونم در تایم فریم های 5 دقیقه و 1 دقیقه، اونم روی اونس جهانی طلا. خب دوستان توجه داشته باشن ساعت 2:30 بامداد دقیقاً طبق روال همیشه خودمون در تایم 5 دقیقه در طلا مارکت شروع میکنه به حرکت کردن. من همینجا یک نکته طلایی خدمتتون عرض کنم. درسته این کندل ها مال روز قبله و ما هم در روز جاری دیگه سعی میکنیم از سقف و کف های همون روز استفاده کنیم. همیشه شعار من اینه امروز دیروز بوده و فردا فردای خودشه و مارکت بسیار بسیار لایوه و ما اصلا به تایم فریم های بالا فعلا کاری نداریم، در تحلیلامون کار خودمون رو انجام میدیم. اینجا توجه داشته باشین یک لگ پرقدرت دارم، یک لگ شارپی دارم. همینجا خدمتتون میگم ما به لگی میگیم شارپی که چند تا قانون توش دیده بشه. یک، این لگ با FVG استارت زده بشه. دو، که اینجا استارت زده نشده. دو، این لگ یک سقفی رو بشکنه، حالا یا یک سقف ساختاری یا یک سقف کندلی. من اینجا یک سقف کندلی دارم، سقف ساختاری ندارم. ببین شکسته شد. سه، آرساش پرقدرت بره بالای 70. دقیقا اینجا 2 تا شاخص و از 3 تا شاخص داره. این لگی که میره بالا ایندیوسمنتی هم داخلش نباشه. ببین ایندیوسمنتی هم تو این لگ دیده نشه. این لگ دقیقا ایندیوسمنتش اینجاست بچه ها. این ایندیوسمنت این لگ منه. این دقیقاً میره بالا اصلاح میکنه. من همیشه سر کلاس بچه‌ها موقع که عرض تقاضا رو درس میدم میگم آقا لگ اولو که دیدی پرقدرته صبر کن. لگ دوم این نوع اصلاح باید مهر تایید بزنه بر قدرتمند بودن این لگ که چندین آیتم و آیکون داره برای خودش که میتونه به شما بگه که آقا بعد روی این سقف اگه شکست میتونی وارد معامله بای بشی. حالا چون اینجا دوباره سقف رفته بالاتر از سقف قبلی، من اگه بخوام طبق حرکت کندلی با شما بیام جلو، این همین روز دوشنبه است. ببینید انقدر این استراتژی قشنگه. ببین اینجا حرکت کندلی خودشو آغاز کرده، این چون این ساید باره میاد اینجا و اینجا که میاد پایین‌تر، اینا چون دیگه بالاتر نرفته من نمیکشم. دقیقاً میاد اینجا دوباره میره بالا میاد پایین و اینجا دوباره سقف این لگ بالاتر از این سقف زده میشه. حالا ایندیوسمنت من میشه اینجا. این یک ایندیوسمنت منه که با نماد X نشونش میدم. ایندیوسمنت یعنی نقدینگی. دوستان ما از حرکت کندلی میخوایم برسیم به حرکت ساختاری. از حرکت کندلی میخوایم برسیم به حرکت ساختاری. یک نکته عرض و تقاضا همینجا خدمتتون بگم، خوب توجه داشته باشید. خب حالا اگه این ایندیوسمنت بیاد کانفرم بشه مثل اینجا، بیاد تاچ بشه مثل اینجا که میاد تاچ میشه، تازه یک سقف ساختار به من میده. اینم کفمه به خاطر که از اینجا استارت زده شده. پس این میشه سقف و کف روز دوشنبه من تا ساعت 5 صبح و همین راحتی. حالا یک نکته از تقاضای خدمتتون بگم. ببین این لک اومد بالا، آرساش رفت بالای 70. این همیشه واسه من نشونه. من از تنها اسیلاتوری که استفاده میکنم و رو چارتم میندازم، همه دانشجوها میدونم، به خاطر که از آرسای استفاده میکنم، به خاطر اینکه توش فرمول حجم به کار رفته شده. این خیلی مهمه، از فرمول حجم استفاده شده در این اسیلاتور. این لگ یک سقفی رو میشکنه،
اما این اصلاحش هیچ کفی رو نمیتونه بشکنه. پس این نشون دهنده قدرت این لگه. این لگ مجددا داره میاد بالا، یک سقفی رو میشکنه. حتی اینجا هم سقف ساخت کندلی منه، اینجا هم سقف کندلی منه. خود توجه داشته باشید این لگ که داره 100% این لگو اصلاح میکنه. خوب گوش کنید، این لگ داره 100% این لگو اصلاح میکنه. این ریزش نیست، اصلاحه. ریزش با اصلاح فرق میکنه دوستان. این لگی که داره این 100% این موجو اصلاح میکنه، کدوم کف اومده شکسته؟ خوب توجه کنید، کدوم کف کندلی منو شکسته؟ کدوم کف ساختار منو شکسته؟ چه رزومه ما بهش میتونیم بدیم؟ این رزومه داره، رزومش این شکست اینجاست. ببین چقدر میشه نگاهان رو به مارکت تغییر داد. مارکت یعنی عرضه و تقاضا. مارکت یعنی همون چیزی که الان دارم بهت میگم، یعنی ساختار مارکت. اینا هیچ کدوم ساختار من نیست، اینا هیچ کدوم سقف ساختاری من نیست، اینا سقف‌های کندلی منه. ما اینجا نمیتونیم بگیم BOS رخ داده، بریک آف استراکچر. نه، اینجا که میاد شکسته میشه با بدنه، تازه شما میتونید بگی آقا بریک آف استراکچر رخ داده. ببین چرا من اینجا میام BOS میذارم، چرا اونجا BOS نذاشتم؟ این خیلی مهمه. ما کجاها باید منتظر واکنش قیمت باشیم؟ به شدت مهمه. پس اینا حرکت‌های سقف‌های کندلی منه، این سقف ساختاری منه. چرا؟ چون اینا وقتی اصلاح کردن ایندیوسمنت رو تاچ نکردن، اما این اومد این ایندیوسمنت رو تاچ کرد. وقتی ایندیوسمنت تاچ میشه، سقف ساختار من کانفرم میشه، تایید میشه. وقتی میاد با بدنه شکسته میشه، حالا یک کف دیگه اینجا من ایجاد میشه. این میشه کف من، این میشه سقف من. روند من صعودیه. خوب توجه کنید، روند من چیه اینجا؟ صعودیه. حالا وقتی که اینجا میاد BOS زده میشه، ما 3 تا فرش خوب، 3 تا نایه خوب باید براش پهن کنیم. حالا می‌خوام میگم فرش قرمز، میگم 3 تا نایه دیگه. اینجا نکنید یک نایه پیای من، این نایه پیای 5 دقیقه منه. این نایه پیای. 1 2 ایندیوسمنت ساختاری من، این ایندیوسمنت ساختاری منه. این ایندیوسمنت ساختاری منه، ما بهش میگیم نایه IDM. ایندیوسمنت ساختاری منه، این ایندیوسمنت کندلی منه. من اینجا وارد معامله میشم. خوب توجه کنید. و این نایه بریک بلاک، چون خیلی کندلش بزرگه، ببین این تا اینجا نقشش PI بوده، به محض که شکسته میشه از همینجا میکشم میارمش به این طرف. این میشه نقش چی؟ بریک بلاک من. چون خیلی بزرگه میتونیم کوچیک‌ترش کنید یا همسایز همین نایه چی کنید؟ ایندیوسمنتش کنید، فرقی نمیکنه. ببین دقیقاً میره دوباره میاد پایین، دوباره میاد پایین. حالا دوباره همین نکته عرض و تقاضایی که بهت گفتم، مگه این نیومده یک سقفی رو شکست؟ این لکه میاد پایین چه کفی رو میشکنه؟ هیچ. تمام. پس زور با اینه. تمام، یادداشت کن. این دوباره میره بالا. خوب نگاه کن چی دارم بهت میگم. این دوباره نگاه کن چه اتفاقی داره براش میفته. از اینجا با هم دیگه بریم. ببینید این دوباره میاد اینجا اینو میشکنه، این دوباره اینجا میاد اینو میشکنه. حالا خیلی نکته جالبیه، همینجا که داره میره بالا پایین، این یک ایندیوسمنت داره کانفرم میشه، یک PI یک BOS. دیگه نمیخوام بکشم که خیلی قراقاتی بشه، چون اینجا دیگه از همین نایه استفاده میکنم، تو دل خودش هست. تو کامنت ها اگه بچه‌ها اشاره کردن، بله من اینجا میدم یک BOS دارم، PI دارم، دیگه نمیگم خیلی قاطی میشه، خیلی شلوغ پلوغ میشه، اسخای میکنم. ببین اینجا این لگ وقتی میره داره یک سقف کندلی برای من شما میشکنه، یا یک BOS داره به من شما میزنه، یک سقف ساختار یا سقف کندل. ولی این که داره میاد پایین چه کفی رو میشکنه؟ هیچی. پس این لگ داره مورد تایید میزنه بر قدرتمند بودن این. از همین بریک بلاک در تایم 1 دقیقه با یک اینگولف های بعد از ریت فوق العاده هستن، اینها فوق العاده هستن. از همینجا پرواز میکنه میره بالا. ببین که من سود دانشجوی خودم با شما در کانال تلگرام به اشتراک گذاشتم. اینجا نگاه کنید. بعد همین وسط ویدئوی توضیح به شما بدم، یک نفر از دوستان اومد تو کامنت برای من یک بیادبی کرد. حالا من کامنتشو راستیتش پاک کردم، چون من خیلی حوصله حاشیه و درگیر کردن خودم با اینجور افراد ندارم، چون اینا واقعا تریدر نیستن، اینا کم هم نیستن تعدادشون متاسفانه، که میان فقط تخریب میکنن. حالا قدردان نیستن مثل شما بزرگواران. اومده و گفته بود که آقای فلانی چرا نمیشی 20%؟ حالا چند تا بیادبی هم کرده بود. ببین دوست عزیز،
ما یک بالانس داریم دوستان، من همینجور توضیح بدم خدمت شما عزیزان. ما یک بالانسی داریم که این بالانس ما مثلا $1000. خب $1000. وقتی که مثلا من میام لات 100 میزنم، خب با توجه به قیمت اونس جهانی، مثلا شما فرض کن اونس جهانی الان 2900، وقتی من لات 100 در طلا بزنم $29 من از این $1000 درگیر مارجین میشه. شما اگر 1% وقتی ما میگیم تیپیمون 1%، طبق اکسپرت مدیر سرمایه، چون ما با اکسپرت میایم ترید میکنیم دیگه، وقتی میایم با اکسپرت مدیر سرمایه پوزیشن باز میکنیم، خب وقتی که تیپی گذاشتیم 1%، یعنی 1% $1000. 1% $1000. خود توجه داشته باشید 1% $1000 میشه $10. میشه چقدر؟ میشه $10. حالا شما توجه داشته باش، اگه شما $10 سود میکنی و که تیپی یکت خورده میشه، میگن آر به آر یک. یعنی حالا مثلا شما توی اکسپرتت از قبل که پوزیشن باز کنی تنظیم کردی آقا اینجا SL من اینجا باشه، تیپی منم اینجا باشه. SL هم اگه خورده شد 1% کل سرمایه هم بره، یعنی استاپ لاس. تیپی هم مطابق اون میشه چی؟ میشه 1% کل سرمایه. حالا این $10 چند درصد این $30 این $29 میشه بچه‌ها؟ این $10 چند درصد این $29 میشه؟ وقتی من میگم مثلا 20%، منظورم 20% مارجینه. شما اگه اون فیلم رو تا انتها نگاه کنید دوست عزیز متوجه میشی، قبل از که بیای توهین به احترام فوش بدی و بی‌احترامی کنی و تهمت بزنی، این بی‌سوادی خودت رو زیر سوال میبری دوست عزیز. من نیازی ندارم که بخوام خدایی نکرده اینجا بیام حالا تبلیغات کاذب انجام بدم و بیام برای خودم تبلیغات دروغین انجام بدم. تمام رضایتمندی دانشجویان، تمام سودهایی که دانشجویان انجام میدن و با توجه به پشتیبانی مادام العمری که خودم انجام میدم، اکثرا ادمیناشون جواب میدن، ولی من خودم به شخصه همیشه جوابگوی دانشجویان بودم و همینجا عرض میکنم اگه واقعا غیر از اینه، همین الان دانشجوی من بیان زیر همین کامنت بزنن اسقرزاده ما دانشجوی تو بودیم و واقعا تو ما پشتیبانی انجام ندادی. کاری نداره که چرا ما بخوایم دروغ بگیم خدایی نکرده. حالا بریم جلوتر. اینجا توجه داشته باشیم بچه‌ها چه سود خوبی ما میده. حالا ما اصلا میگیم آقا اینجا رو هم نگرفتیم ولش کنیم، بریم بالاتر. ببین در راستای روند ترید کردن یعنی همین. خب دوست عزیز فدات بشم شما که میخوای بیای اینجا سل بزنی بگی چون رشد کرده طلا، این خیلی حرف اشتباهیه. آقا چرا خیلی‌ها در روز دوشنبه در طلا کال مارجین میشن؟ به خاطر که میان خلاف روند به طلا میان ترید میکنن. خب این باید حداقل یک کفی بشکنه. وقتی ساختارتو بلد باشی میدونی تا این، اگه اینجا بیو اس داشته باشم که دارم، تا این کف نشکنه من نمیتونم فعلا حتی به سل فکر کنم. ببین آقا اینجا رفت اومد پایین، این گلف زد. بابا مگه با هر این گلف ما میتونیم وارد معامله بشیم؟ تا این آخر حتی این کف کندلی شما اینجا شکسته نشده، حتی این کف کندلی شماست، حتی کف ساختاریت هم نیست. شما بعض وقتا با شکست یک کف وارد معامله میشید. این شکستی این کف باید در دل یک نایه پی آی باشه. بریم جلوتر تا خدمتتون بگم. اینجا توجه داشته باشید چه اتفاق قشنگی میفته. اینجا من یک دونه ایندیوسمنت دارم. خوب نگاه کنید اینا دیگه، اینا هیچ کدوم که میاد بالا، خود توجه داشته باشید اینا هیچ کدوم اینجا میشه ایندیوسمنت من. اینجا میشه ایندیوسمنت، اینجا میشه ایندیوسمنت. من دقیقا اینجا یک دونه ایندیوسمنت دارم. خوب نگاه کنید. ما کجا دیروز سر کلاس با بچه‌ها گفتیم اینجا سل داره. حالا البته انتهای کلاسشون هم بود. اینجا نگاه کنید بچه‌ها. اینجا یک دونه سقف کانفرم میشه. ببین هنوز نباید به سل فکر کنی. تازه این سقف این کف من اون پایینه. من هنوز کفمو که دستکاری نکردم. اینجا دوباره مجددا میاد. اینجا نگاه کنید. من این رو بذارم اینجا میاد، اینجا همینجا که الان هستیم دقیقاً اینجا میاد یک بیو اس زده میشه. ببین دقیقاً میاد بیو اس زده میشه. اگه با کنترل بگیرید دقیقاً میتونه رو خود شادو شیفت هم که بگیرین خط مستقیم براتون میندازه. اینجا من یک دونه بیو اس دارم. هنوز روند من سعودیه. ببین تا زمانی که آخرین کفت شکسته نشه نباید بهش فکر بکنید. شما حتی نباید بهش فکر بکنید. من اینجا بیو اس دارم. خود توجه کنید اینجا دوباره قیمت میاد میره بالا. وقتی میره بالا من دوباره مجددا اینجا ایندیوسمنت دارم. ایندیوسمنت من اینجا میاد زده میشه. خوب توجه کنید
اینجا ایندیوسمنت من میاد زده میشه. ایندیوسمنت من که زده میشه اینجا من یک دونه سقف چی میشه؟ کانفرم میشه. خودجا داشته باشید اینجا رو. دقیقا همین اتفاق اینجا میفته، پایین میره بالا. البته من اینجا عذرخواهی میکنم، همینجا من یک دونه ایندیوسمنت دارم. بذارید اینجا یک دونه ایندیوسمنت دارم. بله اینجا ایندیوسمنت دارم و دقیقا اینجا میاد ایندیوسمنت من اینجا کانفرم میشه. من اینو فعلا ورش میدارم. ایندیوسمنت من اینجا تاچ میشه، یک سقف کانفرم میشه و دقیقا اینجا میاد بی او اس میزنه. خوب توجه داشته باشید. باز هم من بی او اس دارم. ببینید یعنی همچنان فعلا روند من چیه دوستان؟ صعودیه. من اینجا بی او اس دارم. به وقتی که بی او اس زده میشه اینجا میشه یک لو به من میده. این لو منه. خوب نگاه کنید، این آخرین لوی من بود. این شد آخرین لوی من و این آخرین سقف من. اینجا میاد لوی من با بدنه شکسته میشه. ما بهش میگیم چنج آف کاراکتر. حالا که آخرین کف شما شکسته میشه و شما چنج آف کاراکتر دارید، بلافاصله یک سقف اینجا شما چی میشه؟ کانفرم میشه. مگه ما اینجا بی او اس نداشتیم؟ آخرین کف که شکسته میشه بهش میگن چنج آف کاراکتر، یعنی تغییر روند. مگه این همون بی او اس فرقی نمیکنه. چنج آف کاراکتر تمام قوانینش برای بی او اس یکیش فرقی نمیکنه. تغییر روند داده شد. این نایه میشه نایه پی آی من. حالا وقتی هر چی میره بالاتر اینجا نگاه کنید میشه روندم نزولی. تو روند نزولی ما میایم چیکار میکنیم؟ ایندیوسمنت رو از سقف میندازیم. در اصل دقیقاً برعکس روند صعودی. شما در روند صعودی اینجا نگاه کنید دوستان، در روندهای صعودی شما ایندیوسمنت رو از کف میندازید، اما در روند نزولی ایندیوسمنت از سقف میفته. به محضی که ایندیوسمنت شما کانفرم میشه، زده میشه، یک دونه لو اینجا ما چی میشه؟ دقیقاً کانفرم میشه. یک دونه سقف هم اینجا دارم. چون چنج آف کاراکتر داده یعنی آخرین کف روند صعودی من شکسته شده. پس من میام بلافاصله نایه پیای خودم رو چیکار میکنم؟ اینجا رسم میکنم. این نایه پیای منه. همین کل کندل رو باید در نظر بگیرم و چون خیلی بزرگ میشه میام فقط شادوشو در نظر میگیرم که به خاطر که استاپ هم چی بشه؟ ریستر بشه. بارها خدمتتون عرض کردم نایه در تایم فریم 5 دقیقه، ورود در تایم 1 دقیقه. اینجا نگاه کنید دقیقاً میاد ریت میشه. اینا ریت شده، اینا ریت شده. ببین اینجا میاد منتقل میشه سقف به اینجا. این دقیقاً سقف اینجا منتقل میشه به اینجا. این قانون ریده. اینجا رید شدش. خوب توجه کنید. اینجا همه رید شد. باید سریع بیاین پی آی رو آپدیتش کنید. ببین این دقیقاً از اینجا من بکشم که شما حساسیت این نایه رو بدونید. حالا من وقتی که در نایه پی آی قرار دارم باید برم تو تایم فریم 1 دقیقه و اینجا ببینم چه اتفاقی قشنگ میخواد بیفته، چه تاییدیه به من میده. اینجا خود توجه کنید دوستان. من اینجا ممکنه حتی استاپ هم بخورم. ببینید این روند صعودی من، لگ آخر من داره میره بالا. تو لگ آخر باید به شما سقف یک کف به شما بده. ببین میاد پایین، میاد اینجا، میره بالا. ببین لگ بالاتر از قله، بالاتر از قله قبلی. این میشه آخرین کف شما. شما میگه آقا اصلا من تو آخرین کف من چون با بدن شکسته شده میگم ورود کن. هیچ اشکال نداره. چرا؟ چون هم اومده سقف قبلی رو رد کرده، هم اومده استاپ ها رو جمع کرده. اینجا ورود کن، هیچ مشکل نداره. شما اینجا میای ورود میکنی، استاپ هم میای بالا میذاری، استاپ هم میای بالا میذاره. اینجا میاد تق استاپ تو میزنه. چون مارکت از الگوی خاصی تبعیت نمیکنه. خیلی وقتا شده از همینجا ریخته، خیلی وقتا مثل اینجا میاد بالا میزنه. اما اینجا هم که زد مارکت رو ول نکن. این نایه پی آی تا زمانی معتبره، خب اعتبار تا زمانی میتونه معتبر باشه و اعتبارش رو از دست نده که با بدنه شکسته نشه. به محضی که با بدنه کنده شکسته میشه دیگه این اعتبارش رو از دست میده و ما حق نداریم نایه پی آی رو ادامه بدیم. حالا این نایه پی آی من خود توجه داشته باشید اینجا با شادو زده شده. بازم ولش نکن. با شادو زده شد. دوباره همین لگی که خوب گوش کن چی دارم میگم دوستانی که دنبال تاییدیه ورود بودن، این لگی که داره میره بالا داره سقف و کف ایجاد میکنه. این کف اگه شکست وارد معامله شید، دوباره وارد معامله شید. نترسید. اینجا وارد معامله بشید. دوباره نگاه کنید دوباره داره برمیگرده. هیچ نترسین. یا استاپ میخورید، مثلا استاپ کال ماجین که نمیشیم که. اینجا نگاه کنید دوباره قیمت داره چیکار میکنه؟ اینجا. حالا این همون عرض و تقاضا که میخوام خدمتتون بگم. خوب گوش کنید. این کفیه، این کف لگیه که سقفش رفته سقف بالاتر زده. اما این لگ که داره میره بالا حتی نتونسته سقف قبلی خودشو ببینه. یعنی شما حتی اینجا میتونید وارد معامله بشید. دوباره ورود دومتون میتونید اینجا داشته باشید برای خودتون. ورود دوم ببینید حتی ببینید چقدر قشنگ این گلف میزنه.
اینگلف در خود نقاط پی آی برای ما فوق العاده است. اما ببینید این اینگلف بعد از شکست یک کف داره زده میشه. یعنی اینگلف به تنهایی به درد من شما نمیخوره. من اینجا ورود نکردم و ورود اولمو اینجا گذاشتم، وارد معامله شدم، استفاده می‌کنم این بالا. چرا؟ چون نایه پی آیمه. چرا؟ چون روندم نزولیه. چرا؟ چون تا تایم فریم 5 دقیقه چنج اف کاراکتر دارم. چرا؟ چون چون نایه پی آی منه. چرا؟ چون سقف منو رید کرده، استاپای منو زده. ببین چقدر دلیل واسه ورود دارم. میگم یک استاپ اینجا خوردم، اینجا نایه ورود نایه اولمه، نایه که ورود اولمو انجام میدم، اینجا باز دوباره این لگیه که اینجا بحث عرض و تقاضا حالا وارد معامله میشم که 2 تا 3 تا فیلم دارم براتون پشت سرم میذارم. اینجا لگیه که نمیتونه سقف قبلی خودشو حتی ببینه، یعنی ترمز تقاضا کشیده شده و بعد اینجا میتونم وارد معامله بشم. حالا نگاه کنید تا کجا؟ دقیقاً تا دل، ببینید نکن از پی آی تا پی آی، ببینید دقیقاً میاد تو نایه پی آی 5 دقیقه من. ببین مگه اینجا من پی آی نداشتم؟ این پی آی چی منه؟ این پی آی 5 دقیقه منه. خوب نگاه کنید، ببین این نایه پی آی منه، چقدر زیبا. ببینید این تا خود پی آی میاد و باز دوباره از همینجا چیکار میکنه؟ میکشه میره بالا. ببینید چقدر قشنگ باید قیمت بر همین نوایی پی آی من واکنش نشون بده. حالا شما اینجا نگاه کنید چه ریسک ریوارد خیلی خوب میتونید از مارکت اینجا بگیرید. خودتون توجه کنید اینجا من یک دونه اینجا پوزیشن شورت اینجا میزنم، اینجا میام وارد معامله میشم، اینجا دقیقاً استاپمه، با همین میام پایین تا خب آیا از قضا من تا کجا بگیرم؟ ببینید دوستان تا یک این سقفا شکسته نشده باهاش بیا. کدوم سقف شکسته شده؟ ببین اینجا تازه میاد سقف شکسته میشه. خب همینجا نگرش دار کاری نداره. اینجا آقا من تا اینجا میام. ببین چقدر شد ستاب شما؟ 2.71. 2.71. یکی دیگه باز کنم اینجا داشتم دیگه، استاپا اینجا میذارم. 2.71 اینجا میگیرم، 1.71 هم اینجا میگیرم. ببین راحت یک آر به آر 4.5. اصلا ما میگیم آر به آر 4. خوبه 4 بهش میگیم. اصلا 2 تا ورود دارم، یکی عرض و تقاضاییه، یکی از طریق استراتژی کندل به کندل. انشالله که این بار روز دوشنبه است. انشالله که این فیلم هم براتون مفید بوده باشه. لایک، کامنت، سابسکرایب فراموش نشه. بدرود، خدا نگهدار شما عزیزان.